تو قسمت قبل ما راجع به نحوه ساختن این ابر نقاط یه نمونه کوچیکی رو نحوه کار کردنش رو توضیح دادیم. حالا تو این قسمت میخوایم راجع به ویژگی‌های دیگه‌ای که این ابر نقاط در اختیار ما میذاره، حالا صرف نظر از اون بحث نمایشی که گفتیم، راجع به اون ویژگی‌ها صحبت کنیم. اول از همه این که تو همون قسمت قبل توضیح دادیم ما 2 تا فولدر داشتیم که با یه سری مجموعه فایل که به این صورت اینا برامون در حین پردازش اون نقاط تو حالت اولیه و خوندن اون نقاط این ابر نقاط رو به این صورت برای ما ساخت. در حین انجام این کار نرم افزار یه کارهای دیگه ای هم انجام میده که اینا رو هم لازمه بدونید. اولا که اگر روی این ابزار مربوط به لایه کلیک کنی میبینین که 3 تا لایه هم به طور اتوماتیک براتون ایجاد کرده. یکی لایه مربوط به لایدار ویژوالایز دیتا آیکونز که همین آیکونایی هست که اینجا براتون میسازه و در واقع برای این آیکون هم فقط یک مشخص میکنه که در واقع این آیکون مشخص کننده اون پث هست یا فولدر، بعد تعداد کل نقاطی رو که مربوط به اون فولدر هست اینو ذخیره میکنه و برای هر کدوم از فولدرها یک لایه براتون میسازه. در واقع این چون 2 تا فولدر بود تو مثال و هر فولدر حالا حاوی یه سری فایل بود، برای هر کدوم از اون فولدرها یه دونه لایه براتون ساخته. در این حال خود این آبجکت معرف فولدر رو اگه من الان با دستور کنترل او این رو کلیک کنم و البته آبجکت های چسبیده بهشون الان نمیخوام سلکت کنم و اوکی بزنم و توی این پشتنامه آبجکت پراپرتیز اگه دقت کنیم اولا که یک شماره گروه از پیش تعیین شده ای برای این فولدرها که حالا به ترتیب 201 از 200 شروع میشه، 201 202 یه نام مشخصی برای اینا میذاره که همون نامی هست که تک تک اون حالا چند زلی ها یا پلیگون های مربوط به ابر نقاط که مربوط به این فولدر هستن اینا هم اسمشون همون حالا LCB میشه و 201 حالا چون اینجا شماره گروهش هم 201 این 201 میشه و اسپیشال افکت این پلیلاین مربوط به فولدر رو هم سیستم به طور اتوماتیک به صورت یارد میذاره. برای ابر نقاط هم یعنی اون تعداد پلیگون هایی که مربوط به فایل های داخل اون فولدر هم هستن، اگه شما الان یک کنترل او بگیرین و کلیک بکنین میبینین که خب گروپ نامبرش دوباره 201 مثل همین، اسمش هم همون LCB 201 هست، باز مثل همین پلیگون 4 زلی که مربوط به فولدر بوده، فقط اگه دقت کنین اسپیشال افکتشون رو به کلاود گذاشته. اینم یکی دیگه از در واقع مشخصهای خاصیه که پلیلاین ها یا چند زلی ها میتونن توی نرم افزار CSD مپ داشته باشن که از نوع کلاود هستن. حالا اگه شما برای مثال این یکی رو بخواید نگاه کنید ببینید که حالا LCB 202 گروپ نامبرش 202 و باقی مسائل به همین ترتیب برای اون آبجکت ها تعیین شده. این لایه بندی هم که سیستم انجام میده دلیلش این هست که در واقع تک تک این لایه هایی که برای این فولدر درست میکنه به این خاطر که بعداً برای در همون حین ساختن این ابر نقاط برای این لایه ها یه سری فیلد های GIS درست میکنه. البته ما همونطور که گفتم راجع به بحث کلا GIS تو نرم افزار CSD مپ توی فیلم آموزشی دیگه توضیح میدیم. فقط تو اینجا از لحاظ آشنایی و اینکه بدونین چه کاری انجام شده توی اگه شما منوی آپشنز قسمت حالا یا از طریق همین پرسشنامه لیر کنترل میتونین برین که برای ساختن لایه هاست که الان دقت کنین نام لایه ها اینجا هست و این تگی هم که این جلو خورده به معنی GIS یعنی این لایه ها فیلد های GIS دارن و میتونید از این منوی آپشنز تو قسمت GIS definitions هم برید. حالا یا از روی لیر کنترل با GIS fields برید که در واقع شما همینو که روش کلیک کنین یه پرسشنامه باز میشه
که شما میتونید اینجا برای مثال وقتی میایم روی لایه لایدار ویژوالایز دیتا 201 این فیلد هاییه که به طور اتوماتیک برنامه برای این لایه فیلد های GIS هست که برای این لایه میسازه در حین پیدا کردن ابر نقاط. البته شما بدونید که کاربر خودش همیشه میتونه بیاد برای این لایه ها اینجا فیلد های GIS درست کنه و بسته به نیاز خودش فیلد ها رو تعیین کنه و البته مشخص های دیگه ای که حالا اینجا فعلا قصدمون توضیح جزئیات این مسئله نیست. فقط هدف اینه که بدونید در واقع نرم افزار چیکار کرده و از این اطلاعات چطوری میشه استفاده کرد در صورت نیاز. به این ترتیب وقتی که ما این ابزار GIS Data Tracking رو کلیک میکنیم روش و بعد روی این آبجکت ها میایم، در واقع همون فیلد های GIS که توی اون پرسشنامه دیدید و مقادیر هر کدوم از اون فیلد ها رو داره نرم افزار اینجا نشون میده که حالا برای مثال شما توی اینجا میبینید که من اینم یه اسکیپ بزنم، شما میبینید که این اولا نام شماره منحصر به فرد پایلайн، لایه‌اش، اسمش، گروه لایدارش، این پث یا فولدر، خود فایل، تعداد نقاطش و مختصات مینیمم و مختصات ماکسیموم و ضد میانگین و اینپوت فرمت. برای البته توی این قسمت مربوط به ابر نقاط شما معمولا نیازی به تصحیح مقادیر این GIS فیلد هم ندارید، نهایتا برای مشاهده مورد نیازه، ولی اگه بخواید تغییری هم ایجاد بکنید همیشه این رو بدونید که شما به 3 روش میتونید با مقادیر فیلد های GIS کار بکنید. یکی به این ترتیب که در همین حالت ترکینگ که هست شما میتونید دستتون رو بزنید روی شیفت و روی هر کدوم از این آیتم ها که کلیک بکنین یه باکسی باز میشه که مقدار اون آیتم رو الان اینجا داره و شما میتونید که در صورت نیاز بیاید و اینجا مقداری رو عوض کنید توی این باکس. این یه روشه که البته میگم ما برای این بحث نیاز نداریم این کار رو، برای این که این رو هم حذف کنید یا در واقع اینویزیبل کنید یا کلید اسکیپ میزنید. یه راه دیگه اینه که توی پرسشنامه همون object properties برید، به این ترتیب که کنترل او میگیرید و روی این فرض کنید آبجکت کلیک میکنید. همونطور که میبینید این اطلاعات گرافیکیه. یه تب اینجا هست تحت نام اطلاعات GIS دیتا که باز این مشخصاته. یه روش دیگه هم برای ادیتینگ توی منوی دیتا هست و قسمت GIS Data Tables که الان اینجا میبینید که کلاً براتون یه در واقع این پرسشنامه یه که شما اگه بخواید مقادیر رو به صورت سری تصحیح کنید یا مقداری رو عوض کنید اینجا راحته، میتونه انتقال بده اطلاعات رو به اکسل هم. مثلا این الان مربوط به لایدار ویژوالایز دیتا 201 یعنی لایه‌ای بوده که اینجا ما این لایه رو داشتیم و آبجکت هایی که تو اون لایه هستن مقادیر فیلد های GIS رو برای هر کدومشون نوشته که بعضی وقتا شما ممکنه که لازم بشه تو همین بحث ابر نقاط خب فرض کنید این اطلاعات رو به اکسل میتونید بفرستین و یه کارایی روی تعداد نقاط و مسائل دیگه انجام بدین. یکی از ویژگی‌هایی که خیلی کاربردیه توی پروژه‌ای که با ابر نقاط ممکنه نیاز باشه کار کنید بحث استخراج نقاط از ابر نقاط. ببینید به دلایل مختلفی ممکنه نیاز به این کار بشه. مثلا همین جایی دقت کنید ما این سمپل رو که درست کرده بودیم توی فرض کرده بودیم که فایل هایی که داریم توی 2 تا فولدر مختلفن. البته ما میتونیم همه اون فایل ها رو هم کپی کنیم توی فولدر، ولی ما این کار رو نکردیم و هر فولدر رو جداگانه کار کردیم. حالا نکته ای که هست اینه که شما زمانی که میخواید فرض کنید روی فرکتال خود اینو بسازید، حالا همین قسمت یا هر قسمتی از این مجموعه کار رو ممکنه نیاز بشه که شما
یعنی در واقع حتما نیاز میشه که شما نقاط مربوطه رو بریزید توی یه فولدر، چون اگه توی اون قسمت های اول خاطرتون باشه ما تو منوی دیتا زمانی که تو قسمت رید پوینتس دیتا اومدیم و آپشن رید اند سیو از رو گذاشتیم و حالت MDB رو انتخاب کردیم، اینجا گفتیم که ما سلکت میکنیم مجموعه فایل ها رو. توی این حالت که شما سلکت میکنید فرض بر اینه که اون فایل ها رو در واقع داخل یک فولدر انتخاب میکنیم. خب یکی از کارهایی که ما اینجا الان میتونیم از این ابر نقاط استفاده کنیم، چون توی منوی ادینز قسمت لایدار یک آپشنی هست تحت نام Extract Points From که دو حالت داره، یکی لایدار کلاودز، یکی فرکتال سرفیس. این که منظور اینه که از روی فرکتال برداشت استخراج کنه نقاط رو، که این موضوع بحث قسمت‌های بعدیه که حالا در چه مواردی نیاز میشه. این مورد مربوط به لایدار کلاودز یا همین ابر نقاطه که الان برای مثال ما میتونیم از این آپشن استفاده کنیم برای اینکه نقاط تمام این مجموعه ابر نقاط رو ازش بخوایم که برامون در قالب یه سری فایل بریزه حالا توی فولدر. البته همونطور گفتم اینجا این مثال خیلی کوچیکی بود، تمام این فایل ها رو ما میتونیم کپی کنیم توی یه فولدر. اصلا تمام این نقاط رو میشد کپی کرد توی یه فایل، چون کلا هولوش 8 میلیون 9 میلیون نقطه بود. اما برای پروژه های واقعی تر و در واقع مثل این مورد، فرض کنید این پروژه‌ای که الان اون موقع صحبت کردیم بحث 355 میلیون نقطه بود، یا حتی بحث اون فایلی که این فایل، یعنی که اینجا ما یه فایلی داشتیم تحت نام این فایل که مربوط به اون پروژه نکاجاسک و یعنی در واقع این ابر نقاط الان نمایشگر یا حالا نماینده 4 میلیارد نقطه‌اند و خب مسلما ما نیاز میشه که بخشی از این نقاط رو بتونیم انتخاب کنیم از مجموعه ابر نقاط و اینا رو انتقال بدیم توی حالا فولدر خاصی برای اینکه روی فرکتال اون منطقه رو فقط اون قسمت رو فقط بسازیم. پس یه بحث این هست. یه بحث دیگه که حالا من توی این قسمت فایل فرض کنین لایدار صفر یک رو دوباره باز میکنم. این همون پروژه‌ای بود که مربوط به پروژه‌ای بود که 355 میلیون نقطه بود. ببینید خیلی وقتا ممکنه که لازم بشه شما یه بخشی از مسیر رو حالا کار بکنید، حالا یا یه قطعه از مسیر رو، یا حالا فرض کنید که مثلا اینجا ما یه مسیری هم فرض کنید داریم. من یه مسیر رو اینجا همینطوری به صورت چند خطی میکشم. باشه من اینو به صورت با دستور PL یه مسیر رو اینجا الان ترسیم میکنم. مجسم کنین که ما الان یه دیست هم اینجا بگیرم. اینجا حدود 1400 متره، یعنی الان دقت کنیم باند پرواز و نقاطی که تو باند پرواز برداشته شده حدود 1400 متره، در حالی که ما یه مسیر رو که الان میخوایم اینجا کار کنیم و فرض کنیم مسیر رو الان داریم و میخوایم روش کار کنیم، روی فرکتال درست کنیم برای این منطقه، برداشت طولی عرضی بکنیم. ما نهایتا حریمی رو که در دو طرف این مسیر احتیاج داریم حد اکثر 100 متر حریم باشه کافیه برای اینکه عوارض زمین ما و با توجه به مسیری که میخوایم اینجا بذاریم تا 100 متر طرفین کافیه.